آبی ولایتی آنی بیاول که گندرن لایت است و که پلانی که پاس بجی داد همین نام منطقه تان یک رقم است والا دیواناست او بچه احتیاط که باز ما ترالت نکنن حالو چی؟ آلو پارموسا او چی رقم شد؟ او دیگه مجون که خارجی است که بلند دیگه ها آلو پارموسا؟ است در اینمی ایجا را چی میگن؟ اینمی پل دیوان پایتخت دیوان بگیم میگه پایتخت یک خانم تست یک خودت است خودت قماندان هستی یا خانمت قماندان؟ خودم قماندان هستم دشتاد مگه مالم دندان ها هنوزم مانده دو دانه است ما که از شیخ بندان هستیم ملاقات هم میکنیم با تکنیک خود جای میکنیم اتفاق نمیشه که نفر رئیس بیادر پایش را دستش بگیره انشالله بسم الله الرحمن الرحیم هموطنای عزیز بیننده های خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و در پهلویش خواهران و برادران عزیزی که همیشه گزارش های ما را در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا تماشا میکنین. سلام براتان برسه، وقت همه شما بخیر باشه. به یکی دیگر از گزارش های ویژه ما خوش آمدین. خدا کنه که این گرمی ها را به خوبی و خوشی سپری بکنین، به خوبی و خوشی که یعنی خدای ناخواسته مریض نشین. یک چیز جالبه که میخوایم برای شما قبل از اینکه بگویم به کجا آمدیم امروز گزارش را تقدیمتان میکنم. گپی است که یک کس را دیدم که جمپر پوشیده بود دمی گرمی. گفتم چرا جمپر پوشیده؟ و در کل اگه بلوز نیم قوله میپوشه، کالای نازک میپوشه که گرمیش نکنه. یک دفعه گفت که او بدر هر قدر که نازک بپوشی اونما قدر هفته و زود سرت کار میکنه. همین جمپرت که دبل باشه باز هفته و سرت کار نمیکنه. و من بسیار جالب بود خواهی را با شما هم شریک ساختم. اگر موافق هستین با گپ اونمو رفیق اونمو هموطن ما بازی را در پایین ویدیو در یوتیوب آریانا با ما شریک بسازید. به هر صورتش گزارشات زیاد بر شما از جای مختلف شهر کابل داشتیم، اما این بار هم نظر به خواست شما آمدیم به کجا؟ به منطقه دیوانبگی که مربوط ناحیه پنجم شهر کابل میشه. اینجا که من ایستاده هستم این امیال این در این قسمت این سرک این موترهایی که میره به طرف کمپنی میره، به طرف دوراهی پغمان هم که میگنش. باز از اون طرف سرکی که به طرف قندار رفته، به طرف نقاش رفته، یعنی مسیرهای زیاد از اینجا رفته به طرف کمپنی. و اینی سرک این موترهایی که میایه از کجا میایه؟ این موترها از طرف کوته سنگی میاین، سرک کوته سنگی که به طرف کمپنی میرن. و اینی سرکی که بلاکای خیلی مقبول هم داره. این در این قسمت بیاییم که برای شما پیشتر هم تصویرش میدیدین. این سرک رفته به طرف چهارراهی اسپین کلای. شما بلد هستین دیگه اوجره. واقعا تقریبا مثل سرک ناحیه 5 که ما گزارشم از ناحیه 5 برای شما بود، تو گزارش دیدین منطقه خوشحال خان تقریبا همه قسم آبادی و بازسازی و بلند منزلا در این منطقه خیلی زیاد شده و زیاد است. اینمی چهارراهیه یا سه‌راهی بگویم یا چهارراهی بگویم. چهارراهی کجاست؟ دیوانبگی. اصل هدف مقصد ما امروز در این گزارش میفهمین که به کجا است، به کدام قسمت.
اون در او قسمت در اینمی سرک که به طرف کمپانی میره دست چپ کوچه خود دیوان بیگی است که کوچه مشهور به نام دیوان بیگی است. همین پرسان خواهد کردم که این منطقه را چرا دیوان بیگی میگه. بیایم قبل از اینکه طرف بریم امرای امی لالایم گپ بذارم. اینجا پنچر مینی داره. چطوری لالا؟ بخیر هستی؟ جانا که جور است؟ بیا که مزاحم کارت نشم. چی گپ است؟ بیخی خیرتی است؟ رفیقا اندی والا کلیم؟ خوب شما خوب هستی؟ بیادارا جور است؟ جانا که جور است؟ شکر که جور هستی. پنچر مینی داری دیگه؟ بله یا چطوره کاربار؟ شکر از گزاره میشه دیگه. گزاره میشه؟ چقدر وقت از اینجا هستی؟ تخمینا یک 14 سال شده. 14 سال؟ اوه بشک والا 14 سال در اینه میشه دیگه. در اینمی نوش سر اون سرک این هتل اینجا بود پیش سابق سرک ها جور نشد. اینی هتل اینجا نبود تو اینی سرک سپین کلای جور نشده بود؟ نه اینجا تخمینا یک 4-5 سال میشه جور شده. سرک که به طرف چاره سپین کلای میره یک 4-5 سال میشه کیر شده. سابق خامه بود نیم کلا جور بود خدا صحیح نیست. والا 14 سال در این منطقه زندگی میکنی. یک چیزی که ما یک رقم در منطقه‌ای که میرم گزارش میداشته باشم نامایی که جالب میباشه باز اونمون دلم میشه که پرسان کنم. ای مثلا این منطقه را میگن به نام دیوان بیگی. این منطقه دیوان بیگی است. این چاره اسمی کلای این خود چوک دیوان بیگی است. همین دیوان بیگی چرا میگن؟ حالا اون مسئله چی واره نشک؟ یک دیوانه سابق باز اون کلای دیوان بیگی میگفتن. باز اون به نام دیوان بیگی اون نام آن مثل کوچه سنگی واره. در کوچه سنگی یک اتاق بود سنگی. اون باز کوچه سنگی کسی کوچه سنگی میگه کسی اتاق میگه. باز اون به نام کوچه سنگی مانده شد. اون کلای جرنه است. اول خیلی چی بوده؟ اتاقه که سنگی بوده باز کاملا سنگ جور شده بود. سنگی. باز بعد از او را به نام کوچه سنگی شد. سنگی ماندن. همین یکان نامای جالب داریم در کابل نه؟ بخیر باشی. بسیار تشکر. قلعه جرنیل اونو قسمت میشه این سرک از طرف چی میاره نه؟ قلعه جرنیل. قلعه جرنیل. روی برایشون مربوط قلعه جرنیل میشه. این چوک دیوان بیگی. بخیر. این طرف چاره سی قلعه. این طرف ها کم کم میایم یک ذره نابلد هستیم. بلد بخیر باشی. چه خدمت؟ با عزت سربلند باشی. کارکت خوب است؟ الحمدلله شکر. اولادارم حتما است. بازار باش. چند تا اولاد؟ شکر مال خدا یک 3 دختر 5 بچه. نام خدا با نشان 8 تا. از اینه می دیگه روز روزگار. خانم که رئیس. یا خدا میرم. بخیر باشی. ما از پیشکت میریم. شکر که جور هستی. مقصد یک ذره کفته است یکم دسمال پرت. آره یک دسمالک دارم. اونم رو پرت دقیقه سه گپا. نه با عجله که پرتش کفته و نزنید. صحیح است؟ بخیر باشید. خدا نگهدارت. خوش شدم. بخیر باشید. سلام. بخیر است. جان جور است. بیایم که ما شما بریم طرف کوچه دیوان بیگی. اما شما چند تصویر ببینید تا اونجا میریم به خاطر که سرک تیر شوم که خدای ناخواسته موتر نزنیم. اینی سرک فرعی که به طرف کوچه دیوان بیگی میره. اما من نفهم که این سرک پخته بوده اما معلوم میشه که پخته بوده خیلی یک ذره چی شده وضعیتش خوب نیست. من نفهم که چرا تو شده. کاکا سلام. چطور هستی؟ خوب. جانا که جور است؟ بخیر هستی؟ بیشی مزاحمت نمیشم. خواهش میکنم. بیشی که حالا تو قار نشوی سرم که بگو یا آمد مزاحم شد. قار چی بیادره گل یه خود یک برنامه خوب ستره پاک است. یه تو نه که کدام غلطی هستی است. خواهی نمینجا ما میشینیم اینه تخمین 20 سال میشه که آمدیم امی مزدوری خود میکنیم برای بیگاه هم پیدا میشه یا نمیشه. حالی هم اونمو کراچی ماست نمینجا کار میکنیم کاری و غریبی میکنیم. شکر الحمدلله راضی هستیم از زندگی خود راضی هستیم. خدا کمت نکنه. امی نامت نگفتی کاکا؟ نام ما آقا جان است. کاکا آقا جان. چند سال از دینی منطقه دمی دیوان بیگی هستی؟
تخمینا 20 سال میشه، این سال 21 سال میشه. 21 سال. که نمی تانگ بود، نمی جا بود، کل گیری رو باور کردیم، جور کردیم. بعد از که قدرت از به شما رفته حالی کراشیبانی میکنیم. قوت نداریم که مزدوری کنیم. خب این تانگ گفتی که چی کده؟ تانگ خود شما جور کردین؟ یا نه تانگ دیگه کس از اینمی خرابایش. اول تانگ اونجا بود سرک، اونجا بود تانگ اینجا بود. باز اینجا آمد، باز اونجا بود تانگ اونجا پایار ایشان بود چی کن. ما مردم مزدوری میکردیم. مزدوری اینمی کلگی چه خوریا بود چی بود چی کنیم تقریبا 20 سال اینجا. حالا دیوان بگی زیاد تغییر کرده، خوب شده، آبادی شده. شکر الحمدلله هیچ چیزی نبود. دیوان بگی چی که کتسنگی یک توتای کلان بود. یک جوی تیر شده بود، یک کتسنگی بود، یک تانگک بود. دیگه کلگی زمین بود، این طرف و اون طرف باد میکرد، خرمند باد میکرد، بانجوان بود، این بود. حالی بعد از اون بعد زمان دکتر نجیب و یا کی بود به خراق جور شد، حالی بیخی جور شده. نه زیاد تغییرات آمده نظر به گپای خودت که میگی سابق دیگر رقم متعال تغییر کرده. حالی ببین سابق یک دکان بود، حالی 20 مغازه است. سوپرمارکت میبینی سوپرمارکت. موجه تو دیگه پاهن 3 موجه سوپرمارکت. سوپرمارکت ها زیاد شده، سابق هم یک دکان خوراک فروشی میگفتن. آدمو خوراک فروشی میگفت برای می پانتا یا آب ولایتی میگفت. آب ولایتی. حالی بیاول که گندرن لایت است که پیلانی که چپاس چیزات ما خوردم نمیدانیم خود مردم میگه. در وقتای شما این انرژی ها نبود چی میخوردین؟ نه با هیچ وقتای ما بیاول آبی یخ پاک سپاس سوتره در وطن ها بودیم در کابل ما چی میکردیم؟ در وطن ها چی میخوردین سابقا؟ ها میخوردیم دوغ گاو بیامی تو دوغ بود که پدر انرژی بود. یه تو دوغ بود مرزا رو گم میکرد. 100 پدر انرژی بود. ما اصلا میخوردیم بیاول همه چیز. روغن زرد چطور؟ روغن زرد خود میپروختیم. رونستش پیدا میکردیم. از عمر از افغانستان نمی زندگی. 5 نفر خورده و دیگه مونده. بسیار تشکر. بخیر باشی. زنگ هم برات آمد ما مزاحم بچه ها مزاق میکنه. اونو بچه خیلی دیده که جکت ما گپ میزنی آزارت میده؟ یون از تانگ اندیوالاست. بخیر باشی. از کدام تلویزیون بینید؟ آریانا. آریانا. خدا کمت نکنه. به من جالب چی است؟ در این سن سال بسیاری ها در خانه می باشه ولی خودتان غیرت میکنی، همت میکنی، یا این کار میکنی. یگان آدمایی که تنبل می باشه دیگه این طرف خودت سعی کردن بفهم یگان جوانا. موتر زد یه نمینجا مرا موتر زد یه پای ما یه رقم لنگ کرد. خدا شفا بده. الهی امین. از دیوال افتیدیم از بام کمر ما چی شد. خب بازم کار خود اعلان دادیم که تا پولو نبیه. بسیار تشکر. بخیر. از این تانگ چه وقت شده این تانگ؟ از این تانگ تل تانگ بسیار وقت شده. تانگ سابقه است دیگه. اول نمونجا بود. اونجا بود تانگ تل. باز آمد اینجا بس بسیار وقت شده ای. بسیار تشکر. دیگه عمل کنیم. بخیر باشی. خواهش بود. بخیر باشی. بسیار تشکر. بخیر باشی. تشکر از این بوتل. بسیار تشکر. خیر باشی. هم بگی. خب این تانگ سابقه است در منطقه دیوان بگی. این تانگ تیل هم بسیار سابقه است. به خاطر خواستیم که یک تصویر شما ببینید. اما سرک بیشتر ما گپ زدم. سرک فراموشم شد که از کاکا پرسان میکردم. منتها از خیلی وقت هم اینجا بود. خب خیلی گپای جالبم برای ما شما گفت. سلام، چطور هستی؟ بیا نه اینجا بیا. چطور هستی؟ جان جور است؟ شکر است. نام چیست؟ مصطفی قباجرات است. یک کاکافیز یک سلام داد. ها؟ خانه تان کجاست؟ دیوان بگی. دیوان بگی؟ همین نام منطقه تان یک رقم است. والا دیوان است. او بچه احتیاط که باز ما ترالت نکنن. راستی میگن اون دیوانه را که بگی یگان تو میگن. به تو خانه است؟ هست. بگه دیوان بگی دیوانا را بگی. خب یگان وقت رفیقای تازارت نمیته که میگه شما از منطقه؟ نه یگان وقت تا میشه. بخیر. مکتب خو میری؟ درسایت میخوری؟ شما چی میکنین بچه ها؟ ما کراچوانی میکنیم. تو چی میکنی؟ ما هم کراچوانی میکنیم. تو؟ کراچوانی میکنیم. تو؟ ما هم کراچوانی. ما هم کراچوانی. ما هم کراچوانی. مکتب میخوانم. کراچوان.
من کارچوانی می. یک کس نمانده؟ کلتان از این منطقه دیوانبگی سه؟ بله. کلتان دستایتان اونجا یک دفعه بلند کنین باز من میرم. بیاین که بریم. پیش بولانی پاس بودم. بولانی پاس پدرش بردم. تکر کرده بود موتر. بیاین که تیم از پدرش. باش که حکیم جان بولانی فروش میگن خیلی سابقه دار همیشه سمت نیست؟ حکیم جان چطور هستی بیادر؟ حکیم جان گل چطوری بیادر؟ خیرتیست؟ سلامت باشی. جانک جور است؟ خوب است اینک. بگی خیرت؟ والله شکر است. الحمدلله. رفیقا یک خواهش کنم از پیشتان از پشت سر امید جان اون طرف شوین که نفت صحیح است؟ خیر اگر میین بیاین در پالی ما بیاین اینجا خب که تصویرتان بیاین. حکیم جان چطوری بیادر؟ والله شکر است. تو خوبی؟ سلامتی؟ خیر باشی. قربانت. چی کدر یک تا؟ یه در خورتکی سلطانه بود ولی داغش مانده. بیا خیر. اخلاق مهم است. اخلاق خوب دارین شما اخلاق خوب دارین. کار ما است اینک. ازم دور دیدم دست بسینه میره قمام خدمت آمد. ببین ما هم یاسیم 20 تا یک کلاچی جای بچه. 20 سال. در 20 سال خودت بودی؟ نه یا من یا بیادرم یا دیگه بیادرم. یکی ما نه یکی ما هستیم. یکی حتما می بود. یکی ما حتما هستیم. حالم بیادرای دست کرد. شکر بیادرای ما است گالی خانه است. گاهی می آید. بخیر باشی. اینمی 20 سال که در خانه هم خودم اینجا است. در خانه می نمینست بله. همین دیوان بگی. بله. اینی سرک وقت جور شده بود باز خراب شد چی رقم؟ این خانه که در 15 سال پیش گیر شده بود. این باز خیلی صحیح نداخته بود فهمیدی؟ این باز آستا خراب شده. چند پیر آیتا آمد اینجا کامرا و چیزا انداخته گیر کنه. فعلا ما نه اینمونطور دیگه. اگر این گیر کنه این مردم خیلی خوشحال میشه. از خاکبات و چیزا خیلی بی‌غم میشه. خیر باشی. پلاستیکا اینجا بود اینجا ماندیم حکیم جان باز در وقت آخر پس جبار نمیشه که گفتم تصویر اردیم ما خوبه. صحیح خیلی مشکل نیست آقا. بخیر باشی. ان شاء الله که تا دیگه دفعه بخیر بیایم سرک سم صحیح جور کردگی باشه. خیلی ببینید اگه این کار شو فهمید خیلی مردم خوشحال میشه. فهمیدی ملت افغانستان هم خوشحال میشه. فهمیدی هر چی خوب شو مردم هم خوشحال میباشه. خیر باشی. در دیوان بگی چی گپاست؟ والا وقت فعلا که امنیت است همین طالبان آمده امنیت است. همه کم بیکاری است. بیکاری خود کل جای است. بیکاری از وقتش افغانی خوب یک کم کار بود باز فساد زیاد بود. این فساد کم شده خب بیکاری کم زیاد شده باز. بیکاری هم کم شوه آرام میشه. از دست بیکاری مردم دیوانه شده محتاج شده ایران افتل تو کوب خورده. جلوی زیر بگیره فهمیدی هر چیز جور میشه. کار بار خود خوب است. شکر است. یه لقمه حلال پیدا میکنیم خانه میبریم فهمیدی. خیر ببین حکیم جان. بخیر باشی. کوچه دیوان بگی نمی از دیگه. بله کوچه دیوان بگی نمی است اکبر. امروز میخوایم اینمی رفیقا و بریندار کلش چکر بتیم در منطقه دیوان بگی. بولانی تیار است خدمتتان است. با خدای سلامت باشی. بخیر باشی. این پلاستیکا کار باش که من پس در جایش با. بسیار تشکر. چی وقت میگه لالا؟ اینی کوچه دیوان بگی است. پرسان میکنم که کوچه اصلی دیوان بگی همی است. این همی یک کوچه داره. موتر رابطه تر شو. اینی کوچه دیوان بگی است. این حاله اونو بیادر پیشتر صدا کرد ایرمانم میخواستم پیشت بیایم که باز نگویی که والا یادم صدا کردیم نامد پیشت. جان بخیر قراری خوب هست. یک معرفی جانانه که خدا بخیر. والا خوشم میادم تلویزیون که میبینم دم هر شهر که میگردی گفتم دم خانه چه وقت باشه که یک مصاحبه هم صحیح کنم والا صحیح کنم. آغوش بگیرم. همین دوستی دو طرف است خو؟ اگر نه سابق داده رخانی سه کار دیگه تو خیلی خوب باشه. تو خوب باشه سی والا خوب است ان شاء الله. خداوند کمت نکنه. همین ما مردم افغانستان کل ما خوب هستیم. خب شرایط یک زرگک بازار تو یک رقم ما میسازن. این کلمه را که میخوان کل ما بیادر است. بشه. خوب است ان شاء الله. بخیر باشید. چیکار با؟ اینی موچیگری داریم. موچی؟ چطور روزگار؟ این حال باز بگو سوال کردیم چی بگویم؟ سوال خواهی سوال بیکاری است دیگه. هر چقدر که بگیم درد موضوع میشه. ای دیگه. این ما را. دیگه.
شکر که تا هم جور هستی والا اینقدر بازار نکش. خیره دیگه. جور هست انشالله حل میشه بخیر باشی. اینقدر زیاد جگر خونم نشو. نه نمیشه خداتون به خدا مهربانه. خداوند بیناس همه چیز میبینه. خب یک گلاس چای ما کردم همکارای بخیر باشی. ما دم داخل کوچه میریم مکتب هم داره اینجا نه؟ مسجد هم داره. مسجد مکتب. دنیم کوچه میخوایم که تو پیش بریم. کیا مانده از سابقا کی است؟ در اینجا. یا کلش سابقه از اصل کوچه دیوان بگی خیلی میسته که اصل کوچه دیوان بخیر باشی. چای ما نمیخوری؟ خدا نگهدار. باش که پیش از او بیادر بریم. سلام. جور هستی. بخیر قراری. خیلی جوری بخیر. جوری ساعت پختو قراری ده. صحیح ده. صحیح ده. زه فارسی ده پختو. بالکل. جوری ان شاء الله. مننه خیر است. تازه خبر شده. په دیوان بگی کی. میخی قراری دارم ما. امنیت ده. امنیت تورو. اس مشکل است. مشکل نست ورو بولغال ورک درو بول دوز ورک تاش شای ورک بس قرار ډیر کم نیت برقرار سو کاله کې چې دلته دکان لري یاره دلته خو مې اوس پلان دا 2 میاشتې کې دکان شروع کړ 2 میاشتې مخکې مم دلته خو اینا ما پشتیم بس هستم قصیص یعنی چه خدمت کنیم بخیر باشی خیر میبینی والله نه اینی خود کوچه همه تو سمت کدگی بود از سابق یا سابق بود تا بال کدام گپ دیگه نیست نه تا بال چیزی نشد خب چطور کاروبار خوب است دیگه بد نیست بیخی شکر در منطقه دیوان بگی زیادتر کدام قوم زندگی میکنه مردم میدان وردک است دیگه هزار جا است دیگه هزار قوم است با لغمان است مزار شریف هزار جا خاطری اینجا پرسان کردم که در بعض منطقه یک قوم زیادتر می باشه یک قوم کمتر می باشه من یادتون باش پرسان کنم در این منطقه زیادتر کیها میشینن به او خاطر میدان وردک زیاد است مردم میدان وردک بسیار تشکر زنده باشی بخیر این کار دوست که ما را ترسان خاطر خربوزه میگم براتون پس نه کوزه دم خربوزه را بسیار تشکر خیر باشه پس میایم پشت پس این نام خدا بازار اونجا هم در سر پل رومیا را چینده بودن اینجا هم زردالو و پیاز کچالو را کت سیب یک جای مکس چیندن در این قسمت و این طرف هم آلوچه و بیادر یک رقمی بیخی مکس هست من نمیفهم سلام چطوری بیادر؟ یانا که جور بخیر هستی گیم میزنی یا در فیسبوک مصروف هستی؟ در فیسبوک مصروف هستی از بیکاری؟ از بیکاری کدام کراچی از خودت؟ اینمی از خودم است خب این از خودت است خب یک رقم شخ ما فهمیدم شفتالو است کتالو اونو دیگه چی است چه او آلو پارموسا است آلو چی آلو پارموسا او چی رقمش است او دیگه مجون که خارجی است که بالاست دیگه ها آلو پارموسا است آلو پارموسا ما والا نشنیدیم نه والله سابقه است دیگه سابقه است خب تو نمیفهمی از سابقه است نه دیگه خب میفهمی خیر دیدی خب نامش نمیشناسی بخیر باشی اونجا بیادر سیب کت پیاز کچالو بیادر یک جای چینده نو سر پل اون امور تصویرش باز بر شما می داشته باشیم کدام مردم میوه را بجای از اون کچالو پیاز نبره یک رقم غلط والا دیگه او از صاحبش از دیگه صاحب اولش چه صاحب آخرش اونجاست خب بخیر باشی تشکر زیاد ترکاری است که ترکاری از غفور است از غفور است غفور پیشانیش ترش از پیشتر میگمش پیشانی دواز است ترچی میگه والا اگه این رقم باشه گفتم برو بیادر خودم ما اینمی رقم کردیم امی پیشانی را که ما ترش بگیرم امی حالا که خودت نه اینه سایکو چطور هستی بیادر سایکو چقدر خوب معلوم میشه آدم نه دیگه پس چه نظر چی است خوش خلق باشه میانی خوش اخلاق بیادر گل پیشانی دواز باشد مردم بیادر گل از پیشانی وازت بیادر یک چیزی میگیره خیر ببینی اون مشتری تام زیاد میشه نامش چی بود نامش غفور غفور گیر میکنیم بازار ما کم میگیریم غفور نیست بیادر غفور هستی سلام علیکم جورانا که جور است بخیر هستی خدا کمت نکنه غفور جان بیادر امروز در دیوان بگی خاص به خاطر اینمی شما مردم آمدیم خبرتان بگیریم و کسایی که بیرون از افغانستان میبینن ما را گفت همین مردم منطقه را بیادر خبرش بگی همین مردمی که در دیوان بگی زندگی میکنن که چی گپاس یک چند کلمه با ما بگوین از منطقه از منطقه چیش بگویم چند کلمه مثلا از همین کلش دو کلمه از همین کلش نه تو در سایت افدام کمرت بگی بگو
دیگه از کل چی بگین دیگه شرایط خود شرایط بیکاری است این بیکاری خود در کل جای است دیگه چی گپ است ها دیگه مثلا نه چیش بگین دیگه بدر تو بگو بدر غفور قابلی را زیاد خوش داری؟ ها والا خوراکی کی خوش نداره بدر قابلی زیاد میخوری؟ آه این خب معلوم میشه دیگه چی کنیم بدر 6 دانه مرا ده یک ترازو بانن یک ترازو یک خب من تو خوراکت کم از دیگه والا هیچ اشتیا ندارم بخ چی میگی؟ میشه چند روز میمان ما باشه که بدر اشتیا بید بلد بسازیم بگو در قابلی و در گوشت چیزا باز برو سرت خرچک گپ به این است که غفور کراچی ترکاری داره اما نفسش بسیار میپرورانه والا خب نفس ظالم است دیگه چی بگی بدر بخیر باشی غفور جان اینی بلند منزلا یا خشتکاری ها که معلوم میشه یا نو ساخته شده در اینمی ایجا چی میگن اینمی پل دیوان پایتخت دیوان بگی میگه پایتخت دیوان بگی یا چارایی؟ چارایی دیوان بگی چوکش خود او بیرو لب سرک است سرک عمومی است از کمپانی است این چارایی دیوان بگی میگه چارایی دیوان بگی گفتم چرا دیوان بگی میگن گفت که یک دیوانه اینجا بوده پیشتر کاکا من نمیفهمم که چی گپ بوده این از سابق از زمان رضا شاه اینمی نام داره دیگه و کسی احتمال میده که چرا دیوان بگی میگه اینی تانگ تیلم سابقه از وقت رضا شاهی است لب سرک است مقصد یگام ناما یک کمک تو با آدم یک رقم می باشه اما باز ذاتن که سرش گپ میزنی تو کدام گپ نمی باشه که آدم فکر میکنه اما تو راست نه بله بله کدام دیوار نخی گوشته نمیتونه و من گفتم صحیح است حتما کدام گپ او حتما کسی یک وقت نام مانده حتما یک چیزی خوب بوده که نمی بودی دیوان بگی سرش نمیمونه خود چرا من دقیق که یک نام میمونه خو یک سر یک چیز میباشه که نام میمونه دیگه خیر باشه از غفور جان ترکاری میبرید والا اکثر وقت از پیش میبریم مسئله در جان زدن خونه است نه یگان وقت بچه‌ش سر کراچی میباشه از میبریم یگان از خودش میبریم نه آدم خوب است غفور جان خدا کمت نکنه بیاد تشکر که شما دوستان بدن بسیار تشکر اینمی بعض رفیقا از اینجا رفتن خارج و ما چی گفتنی داری شاید خودت میشناسن چند سال از اینجا هستی من حالا تقریبا دیگه 15 17 سال شد که اینجا هستم حتما غفور جان ترکاری فروش همش ناسین در دیوان بگی در پایتختش ها کدام گفتنی و ما نداری والا گفتنی دیگه واقع بدر گنج وطن سرمایه وطن است دیگه بدر اما که وطن نسازه بده کی بسازه بدر چی گفت میگی حالا برشان بگو برشان گفتنی نمیز به برگردن در وطن خود بدر این ما که جور نکنیم کی جور میکنه بدر تو بری ما برم کی میمونه اینجا خود دیگه چیز ویرانه دیگه چیز جور نمیشه دیگه باید برگردن در وطن خود که دست با هم بدیم که جور شد بدر بخیر باشه بسیار تشکر یک چیز دیگر یک پرسان میکنم اون از کاکایم پرسان میکنم تشکر است با قربانت حاضر نشده باشه اگه چاش میمونه ما میشه بده بسیار تشکر بخیر باشه اینجا دکان سابقه است کی از اینجا این دکان‌های سابقه خیار کل سابقه کلش ویران شده کلش از سر نو جور شده خب در چند سال پیش یعنی میگن که نو زمان کرزی و شبانی یا جور شدن یعنی اونقدر چیز سابقه نیست دیگه سابقه چیز دکان‌های سابقه کلش گلی بود و کلش چپه شده یعنی در منطقه دیوان بگی باسازی نوسازی زیاد شده بله زیاد شده سابقه کلی خانه گلی بود دیگه بسیار خانه طاقت بود یک جوی بود آب پاک سوتره می آمد همین جوی را که پیشتر من نشون دادم همین دریا کوچک دیگه این خود می آمد یک آب پاک می آمد مردم اینجا کشت و زراعت داشتن هر چیز کشت میکردن مثلا ترکاری مثلا پیاز و کچالو گندنه و چیزا کشت میکردن گندم کشت میکردن باز بعد از دیگه خانه جور شده خانه جور شده نفوذ زیاد شد مردم از پاکستان آمد دیگه از دیگه ولایت آمدن تعداد مردم زیاد شد دیگه خانه زیاد شد چطور هستی جانک جور است شکر خیر بخیر هستی شکر خیر کارکت خوبه کارک ما نمیشه نه امروز کارم نکردیم هیچ کار نکردی؟ هیچ کار نکردیم خانه کجاست؟ خانه همین سه دیوان بگیسته خب این دسته که تکلیف داره؟ دسته که مایه بست پای موگار است در دو بطل رنگ کار میکنم کار نمیشه چند تا اولاد داری؟ اولاد ندارم دو نفر هستم زن دارم 2 نفر هستم در خانه خب یعنی خودت هستی که خانم هست؟ یک خانم است یک خودم هستم یک خانم هستی یک خودت هست؟ خودت قماندان هستی یا خانمت قماندان؟ خودم قماندان هستم خودت قماندان هستی؟ مگم 2 تا دندان طلایی است 2 تا دندان طلایی کردم 2 تا دندان چی بود کلان بود و رضا کردم بودم پیش از دکتر
داوتر گرفته بود ایرم خراب کرده بود نان خورده نمیدانستم آخرش داوتر را گفتم ایر جور که نان خورده نمیتونم ما آخرش ایر داوتر پوش کرد بخش ما خواب شک والا باز اما تو پیسه نگرفت پیسه گیری 3000 با گرفته بود با 3000 پر چطور پیدا کردی از این بود پالشی؟ این 3000 بار از بود پالیسی پیدا نکرده بودیم این 3000 بار از یک نفر قرض کرده بودم از یک نفر قرض کرده بودی؟ حالا قرض نگاه میکردی که یک چاره و پرده میشد و دزدی سر دندان مصرف شد والا دیگه چاره نست دیگه در سر ما بسیار تشکر. نام تا نگفتی؟ نام ما قربان است از دیوان بگیسته خدا عمر دراز بده. امروز هیچ کار نکردی؟ نه هیچ من همین کرای رای من با تو میتونم صحیح قبول است صحیح خودم باز پیاده میرم خدا دیگه چی بگم دیگه نگفتی آل صحیح بتم کرای رای من برات والا دیگه اویس گفته نمیتونم دیگه چی بگم دیگه قطعا خب بیا خیر باشه اگه پیاده هم رفتیم سر تو گمی نداره نه نه صدقه سرت تشکر برو بخیر بری بسیار تشکر برو بخیر بری بیایم که ما شما بریم طرف مکتب دیوانبگی همین طرف است نه بیایم که بریم بیاییم که کم پیشتر بریم کوچه مکتب منطقه دیوانبگی هنوز هم این از زیادتر منطقه کابل که ما گزارش داشتیم خانه‌های سابقه است این نیست که مثلا کلش نو آباد شده باشه مثلا اینی خانه را که شما میبینین از همو اورسیا یا هم از همو کلکینایش معلوم میشه که خیلی سابقه است خانه‌های سابقه این قسم کلکینا می داشت طرف کوچه باز پنجره می داشت به خاطر از اینکه طرف کوچه از دیگه باز یک پنجره یک چی یک سیخ میماندن همونجا که کدام گپ نشه خو سابقه قدر گپ و دوزادوزی و گپ هم نبود خو مقصد یعنی همون شکل ساختمان خانه‌های سابقه به این شکل بود سرآچه یا هم با قسمت که بالا خانه است خانه‌های سابقه ورسیاش به این شکل بود یعنی هنوز هم هست ولی باز در پهلویش اینجا ببینین اینه ساختمانی که نو جور شده خانه‌ای را که کسی که پیسه داشته چپش کرده بعد نو آبادش کرده بیاییم که بریم پیشتر نام خدا اشتکای منطقه زیاد شوخ است بسیار شوخ است سلام جور هستی کاکا بخیر هستی تو باش لالا جان یه دقیقه من اینجا بشینم الله مانده شدم والا بخیر باشی بخیر باشی امی کاکگی را آدم از امی آدمای سابق یاد بگیره بله کاکگی سابق یک چای دادن و نان دادن بود چای دادن بود نان دادن بود خوبی بود کسی از منطقه آدم تیر میشه الفت خوب بکنیم حالا مانده چیز از بگاه یا نه نه بابا کچی مانده بخیر باشی سن سالت چقدر باشه؟ سن سال 80 مگه مانم دندان ها هنوز هم مانده؟ دو دانه است حالا باز یکم تا خال خب پیشرفته شده دندان هست چرا کمک چی نکردی؟ والا خود من دختر میشه خود نگفتی دلم نشد نکردم دلم نشد چند تا نواسه داری؟ یک نواسه بچگی یک سه نواسه دارید چند تا اولاد داری؟ 5 دختر 13 شوهر یک بچه
بخیر باشی. من برای یک لحظه فکر کردم که جگر خون شدی یک رقم. نه جگر خون چطور چه؟ من گفتم خنده میکنی یک رقم چشمایت من گفتم که خدای ناخواسته جگر خون نشد. نه خدا. سالا پرسان کردم که خدای ناخواسته به خاطر گوم جگر خون نشد. نه نمیت. این دکانک از خودت است؟ از خودم. دمی دیوان بگی؟ در دیوان بگی. روز بیگا میگی؟ روز بیگا میکنی در سبق خودت میخونی. قرآن شریف خودم جه خلاص. سابقم کار میکردی یا که؟ والا میکردم که دمی دیوان بگی تخمینا 40 سال شده که هست. 40 سال؟ 40 سال. از سر نام منطقه پیشتر پرسان کردم گفتن که یک چیز گفت یک نفر دیگه چیز گفت که چرا دیوان بیگی میگن. والا دیوان بیگی همون نامش کدام یک دو بیاره رابطه چی بوده همون نامش که مانده همون دیوان بیگی مانده. قیمت های خانه های چه رقم است؟ حال ارزان؟ قیمت های خانه های مختلف است. خامه و پختر بوده. خوبه. زیاد تغییر نداره؟ نه اوقات تغییر نداره. خامه هست منطقه. شکر که جور است. زنده باشی. خبر خدا خوب تگیه کرده بودی این سایگه که دکان تام سایه رو خست. سایه رو خست. مگه مارز زمستان بسیار یخ میشه. زمستان صندلی میمونی؟ صندلی. یا بخاری چوبی؟ نه صندلی بیسی جای. شکر که جور استی شکر که جور استی و نام خدا اون رو دراز بتیتا. من فکر میکنم که روغن زرد است که 80 سال عمر کردی. روغن زرد باشد دین روغن ها رو که عمر بگم. این روغن های حاله. خدا نگهدار. خب تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما هستین. ما به کوچه مکتب هستیم. پرسان کردیم مکتب دیوان بگی در کدام قسمت است. برای ما گفتن که اینم اینجا هست. اونمو دروازه روبرو را که شما میبینین به رنگ سبز اونمو مکتب است و دیگه اینی دروازه را که شما میبینین اینجا باشنده است که در اینجا زندگی میکنن. برای ما بسیار جالب به خاطر از این است که مکتب چطور در بین خانه است. بیاییم که بریم پیشتر و ببینیم که بچه در مکتب کس هست؟ خب میگن که یک نفر هست. اینجا خانه است و اینجا خانه است. یعنی باشنده‌ای که از این منطقه زندگی میکنه. مکتب لوحه می داشته باشه. مکتب یک جایی باشه بسیار کلام و فشن مقبول. اما اینجا دیگه قسم مکتب است. بیاییم داخل بریم. سلام علیک. جور هستی و خیر هستی؟ جان جور است و خیر هستی؟ قربانت. مزاحم نشید. نه قربان شما نه. بسیار تشکر. این مکتب دیوان بگی است. دیوان بگی متوسط دیوان بگی است. متوسط دیوان بگی بله. بخیر باشی. این لوحه چیزی نداره دیگه. لوحه دیگه نو آمدیم در اینجا یگان چند ماه میشه که آمدیم. چند ماه میشه؟ بله. سابق مکتب نبود. سابق اینجا مکتب نبود، خانه بود. خانه بود. آری را نو گرفتن. نو گرفتیم بله. مکتب متوسط است. متوسط دیوان بگی است. دخترانه و بچگانه؟ هم بچه است هم دختر است. بخیر باشی. بیایی که اجازه است بریم پیش؟ بخیر باشی. خب فعلا دیگه وضعیت قسم است اینجا دیگه که بالا صنف است. خب این دقیقا اولی بوده دیگه. اولی بوده که کرایی است دیگه اولی. خب فعلا دیگه چند صنف داره اینجا؟
تقریبا اگه 18 سم دوره 18 سال 18 19 تعداد شاگردا چقدر است؟ یک 3.5 شاگرد هست 3.5 بله فعلا رخصت است. رخصت ساعت تا 10 است تا 10 است. بله امتحان خلاص شد. امتحان خلاص شد بله. اینجا کرا گرفتن. کرا گرفتن. خود چوکیدار مکتب است. خودم چوکیدار هستم. چقدر وقت از هستی؟ یگان از ما در مکتب کردم 6 7 سال میشه. بسیار تشکر. خوش شدیم فقط ما دیدیم خبرتان نگرفتیم از مکتب. بسیار تشکر بخیر. لیوام است. بسیار تشکر. خدا کمت نکنه. یک چند تصویر از این صنفا یا از این روی اولی این مکتب. شما ببینین ما هم بس مبرد. بسیار تشکر. قربانش شد. ما هنوزم به منطقه دیوانبگی هستیم. یکی از کسایی را که بسیار گفتن اینجا نامدار است، این از کجا و کجا گفتن مردم می پیش از این بزرگوار شکسته بند است. کاکاز برای نامش گفتن این بچه‌ها دیگه من نمیفهم. سم صحیح اول خود یک معرفی کنه. یک سلام برات. السلام علیکم برادران، خوش آمدین در منطقه دیوانبگی گذر 22 اینجا و شما بسیار تشکر میکنیم که اول مردم دیوانبگی رو شما هر وقت شما باید بگیرید، از هر نگاه شما باید اولشون بگیرید. اسم من از مرای دیگه فعلا در دیوانبگی یک دکاندار هستم اینجا دکان خشک فروشی دارم و ما به خدمت شما ایستاده هستم، هر چی که شما میگین. خدا کمت نکنه. همیشه ماندن بسیار گلونکم قاقی کردم. همیشه گرفتم. خدا تشکر، خیلی می‌کنم. تشکر از اینکه گفتی در خدمت مردم هستیم. خدمت مردم هستیم، خدمتگار مردم هستیم. به شکت است من میگم. دکان گفتی فعلا از خودت است. فضل خدا است. حالا خودت به نام شکسته‌بند میشناسن. ولی مرا به نام شکسته‌بند این منطقه تا فاضلبیک، پغمان، میدان و وردگ و تا لوگر تا اینجا کلگی مرا پیش من اینجا میاین. من یک وقتی که خرد بودم تا پیش شکسته‌بند رفته بودیم که یک نفر دیگه که یک مشکل داشت، یک قسمت پاش در فوتبال، اونجا که ما دیدیم که پای زیر کمی دست زد بیادر عین آسمان هفتم صدایش شنید. نه ما افرقم پای افرقم در جای میکنم، یک رقم نشد دیگر رقم مردم آزار نمیتم. ببینیم که پای با کدام سیستم برآمده، با کدام سیستم در جای بیاید. مثال رگ کجا، رگ گردن کجا چه رقم در جای شوه، ما رگ گردن گردنش محکم میگیریم، گردنش میگم شور بده، خودش در جای میاد. حاجت از این نیست که او را به تکلیف بسازم. من مریض باید تکلیف آدم نته شکسته‌بند باشه که شکسته‌بندایی است که در کمر لغت میکنه، اون کمرش رگ است سور لغت میکنه رو بدتر میکنه. ما از شکسته‌بندان نیستیم، ما لغت نمیکنیم، با تکنیک خود در جای میکنیم. تو نمیشه که نفر رئیس بیادر پایش در دستش بگیره. ان شاء الله. سابقه داشتیم میگم. داشتیم ما. حالا از شکسته‌بندایی است که لغت میکنه، پای لغت میکنه. تو با تکنیک روی پای میمونه. روی پای میمونه. تو با تکنیک خود رو به جای کوی چرا لغت میگیره که خوب بیچاره در عذاب خدایی گرفتار است. تو رو بدتر میسازی. پیسهش بس کم از زیاد. والا ما کسر نگفتیم پیسه بده. اگه داد نداد تو شده که ما بنداش از جیب دیدیم که بیچاره بوده، بنداش از جیب خود خریدیم و پایکش بسته کردیم، یکیش مات کردیم. برو بناید به خدا. زیادتر همی کار کردیم که ما خودم دلم به حال مردم میسوزه، چرا که خودم غریب بچه هستم، بیچاره هستم. هر کس غریب باشه از دل غریب میاد، نه که بداری که پیسه دار که از دل ما تو میاد پیسه دار. بخیر باشی. کدام دارم مریضی که پیش آمده، مریض یا نه که هم جای کدام پایش به جای شده باشه یا شکسته باشه، گفتیش برو پیش دکتر یا نه؟ دیدیم که درس کرده که فعلا همینجا یک بچه هست اینه در این ششته، همین پایکش درس کرده بود در این ششته. گفتیم که برو بیادر علاج تو پیش ما نمیشه، برو که گچ کنه برات. من رخصتش میکنم، سعی کنم که اگه شکسته، چرا امکان از این شکسته‌بند نیست. سعی کنی باز میفهمی. اون میفهمی که درس کرده این شکسته، چرا گچ خوبه. گچ نمیمونیم بی گچ یک نفر تو جزی که مثال رگ باشه یا برآمدگی داشته باشه یارو من میگیرم و شکسته و چیزا را جواب میتونم میگم برو پیش دکتر. بسیار زیاد تشکر. خیلی ببینید.
بسیار تشکر. چاش خوش باشین. شدید. قدم ما فقط خوش نگاهتان میکنیم. تشکر از آمدنتان. خوش آمدین. هر کل راشید گفتن افغانا. خدای ما را اولا. خدای دی راولا. هر وقت. من خیر است. دتانه هم بگو. خیر است دتانه. بسیار تشکر. بخیر باشید. امیگه الاس و صحیح بخورم شما یک چند تصویر ببینین باز بخیر یک خداحافظی میکنین که وقتم تمام است. بسیار تشکر. خیر ببینید. تشکر از آمدنتان. خیر باشید. هر وقت بیاین هر وقت از احوال مردم خبر من تا از چه خبر بگیرید از کثافات بر مردم خبر بگیرید که اینجا کثافات چه رقم گزارش داشتیم اونا رو دست زندگی گزارش داشتیم. به خاطر از این شما مصاحبه کنین که امی ملت افغانستان بسیار بیچاره است. همین سایه دیوانبگی بسیار بیچاره مردم است. هیچ کس دادش نرسید. نه در کمک رسید دادش نه در جوی پاکیش. خدا مهربان. خیر ببین. تشکر از هر چیز. بالاخره رسیدیم به پایان یکی دیگر از گزارش‌های ویژه ما و به پایان یک روزی که از ظهر ما کم شد. تشکر از اینکه تا به همین لحظه بیننده گزارش ما بودیم. هفته هم زیاد گرم است، هفته هم زیاد تند است. خدا کنه که بتانیم به خوبی و خوشی باز همین روزهای گرم سپری بکنیم. زیاد اعصاب خرابی نکنیم که گرمی ما کرده. بی‌حوصله شیم. به هر صورت برای همتان حوصله‌مندی کامل می‌خوایم تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما باشد.